ما واسه چی زندگی میکنیم؟ هدفمون از زندگی چیه؟ یا ما از زندگی چی میخوایم؟ مگه نه اینه که برای اکثر ماها زندگی خلاصه شده در معدود اتفاقای خوب بین کلی اتفاقای بد؟ مگه نه اینه که زندگی هامون پر از تکرار و روزمرگیه؟ پس چی باعث میشه به این زندگی ادامه بدیم؟ اصلا زندگی میکنیم که چی بشه؟ بچه دارشیم تا اونم راه ما رو ادامه بده، تا آرزوهای خودمون رو تو بچه‌مون ببینیم و زندگیش رو با خواسته هامون تباه کنیم؟ یا چی؟ به رستگاری برسیم؟ یعنی زندگی بهمون داده شده که فرصت داشته باشیم کار خوب کنیم بریم بهشت؟ یا هدف اینه که از خودمون برای آیندگان میراثی به جا بذاریم که ناممون رو جاودانه کنه؟ اصلا همین مسئله جاودانگی، چرا آدم که به هر حال میمیره باید آرزوی جاودانگی داشته باشه؟ نویسنده ها و فیلسوف های زیادی سعی کردن به این سوالا جواب بدن که یکی از اونها آلبر کامو، نویسنده فرانسوی بود. سلام، من محمد رضام و تو این ویدیو میخوام درباره معنای زندگی از نگاه آلبر کامو صحبت کنم. آلبر کامو نویسنده الجزایری فرانسوی که یکی از جوانترین برندگان جایزه نوبل ادبیات هم بود، سعی کرد با آثارش به سوالاتی که مطرح کردیم پاسخ بده. کامو در اولین رمانش به اسم بیگانه شخصیتی به اسم مورسو خلق کرد که نسبت به همه چیز بی‌اعتناست. نه گذشته براش مهمه و نه آینده. فقط در زمان حال زندگی میکنه و زندگی هیچ معنایی براش نداره. کامو برای اینکه این بی‌معنایی رو بهتر نشون بده، مورسو رو با چند واقعه درگیر میکنه که اولیش مرگ مادرشه. اولین جملات رمان به نحوی استادانه این بی‌اعتنایی رو نشون میده. اونجا که میگه امروز مامان مرد، شاید هم دیروز، نمیدانم. وقتی مورسو به مادرش میگه مامان، یعنی با مادرش احساس صمیمیت میکرده، ولی همین صمیمیت بلافاصله رنگ میبازه و در جمله بعدی میگه تلگرامی از خانه سالمندان به دستم رسید. مادر درگذشت، مراسم تدفین فردا، با احترام. این چیزی را نمیرساند. شاید هم دیروز بوده است. یعنی به جای اینکه به احساساتش درباره مرگ مادر بپردازه، ذهنش درگیر زمان مرگ مادر میشه. من برای اینکه داستان رمان رو لو ندم وقایع دیگر رو تعریف نمی کنم، چون فکر می کنم با همین چند جمله هم میشه منظور رو رسوند. از نظر کامو، مورسو و بعدتر سیزیف در رساله فلسفی اسطوره سیزیف قهرمانان ابسوردن. حالا ابسورد یعنی چی؟ این کلمه برای اولین بار در فارسی پوچی ترجمه شد که به نظر من ترجمه دقیقی نیست، یا به عبارتی نمیشه تو فارسی ترجمه دقیقی برای ابسورد پیدا کرد. ابسورد هم به معنای مسخرگیه، هم به معنای بیهودگی و هم به معنای بی‌معنایی و بی‌هدفی. و وقتی کامو میگه ابسورد، منظورش همزمان هر سه این معانیه. ابسورد یعنی هیچ معنا و هدفی برای انسان در جهان وجود نداره و جهان به خواست انسان برای معنا بی‌اعتناست. یا به عبارت دیگه جهان کلاً به انسان بی‌اعتناست و این به ما حس مسخرگی و بیهودگی میده. یعنی وقتی درک میکنیم که ما میمیریم اما جهان همچنان به راهش ادامه میده و هست، مثل درخت توی حیات، احساس میکنیم که ما پشیزی برای این جهان ارزش نداریم. اما ما میخوایم که جهان پیرامون خودمون رو هدفمند و با معنا ببینیم. یعنی وقتی با عظمت جهان روبرو میشیم، سختی که قبول کنیم این جهان هیچ هدفی نداشته باشه. این درخت و کوه و حیوانات و حتی خود انسان برای هدفی خلق شدن. نمیشه که همین جوری و از دل تصادف بیرون اومده باشن. اگه همه چیز بی هدف یا ابسورده، پس چرا ما همش دنبال اینیم که برای زندگیمون هدفی داشته باشیم و سعی کنیم به جایی برسیم یا کسی بشیم؟ کامو میگه جهان به خواست ما برای معنا بی‌اعتناست. وقتی میپرسیم چرا باید یه بچه 6 ساله از سرطان بمیره، یا چرا جوون ورزشکاری مثل کامو باید تو جوونی سل بگیره،
جهان جوابی نداره. با این تعریف ابسورد نه در جهانه و نه در انسان. یا به گفته کامو فقط میتوان گفت جهان به خودی خود منطق پذیر نیست. ابسورد تقابلی است بین این بی منطقی و اشتیاق وافری در درون انسان برای قابل فهم بودن. ابسورد همون قدر به انسان بستگی داره که به جهان و تنها نقطه پیوند آنهاست. این بی منطقی و ابسوردی رو هر کس به شیوه خودش میفهمه. برای یهودیا در زمان جنگ جهانی دوم یه جور بود، برای زنا که به واسطه زن بودن از حقوق انسانیشون محرومن یه جور، و برای کسی که با مرگ یا بیماری خود یا عزیزش مواجه میشه یه جور. فرد به یکباره متوجه بی‌منطقی و ناعادلانه بودن جهان میشه. جهانی که جوابش به استغاثه افراد فقط سکوته. کامو وقتی در جوانی با مرگ رو در رو شد فهمید که جهان به وجود او بی‌اعتناست، ناعادلانه است و بی هدفه. پس چرا انسان به زندگی ادامه میده؟ زندگی که نه معنایی داره، نه هدفی و پر از رنج و زجره. اصلا مگه میشه بدون هدف زندگی کرد؟ کامو تو کتاب بعدیش یعنی اسطوره سیزیف تلاش میکنه این بحث رو ادامه بده و بگه چرا اعتقاد داره انسان مدرن باید شبیه مرسو باشه، منتها انسانی که خودش رو گول نزده باشه. اما برای ما مرسو بیگانه است. ما نمیتونیم مرسو رو درک کنیم. بیشتر انسان‌ها شبیه مرسو نیستن و کامو خودش خیلی خوب اینو میدونه وگرنه اسم کتابش رو بیگانه نمیگذاشت. اکثر مردم باور ندارن که هدفی وجود نداره وگرنه شاهد این همه تکاپو و سعی در توسعه فردی و چطور موفق و پولدار بشیم نبودیم. اکثر مردم یا در گذشته زندگی میکنن یا در خیال آینده و تنها چیزی که بهش بی‌توجهن زمان حاله. اکثر مردم از مرگ مادرشون ناراحت میشن و در مراسم ختمش گریه میکنن. پس چی باعث میشه که کامو انسان مدرنی که خودش رو گول نزده رو مرسو بدونه؟ توضیح کامو ساده است. مردم مثل مرسو نیستن چون خودشونو گول میزنن و برای فرار از بی‌معنایی معناها و اهداف جعلی میسازن. مثل ثروتمند شدن، مثل بچه دار شدن، مثل رستگار شدن یا مثل فدا کردن خود برای یک آرمان والا، مثل عدالت یا آزادی یا چیزی که در زمان کامو خیلی رو بورس بود، یعنی فدا کردن خود در راه تاریخ. تاریخی که یا به شکل برتری نژاد آریایی ها بود یا به شکل جامعه بی طبقه کمونیستی. و جالبیش اینجا بود که اعتقاد داشتن هیچ کس نمیتونه جلوی این جریان تاریخی بایسته و در نهایت همین اتفاقی میفته که اونا میگن. کامو همه این اهداف رو جعلی میدونه و میگه چون درک این قضیه که همه چیز بیهوده و ابسورده خیلی سخته، آدما برای خودشون دستاویزهایی میسازن که با این درک مواجه نشن. احتمالاً همه ما یه همچین تجربه هایی داریم. زمانهایی که یه دفعه همه چیز برامون بیهوده و عبث میشه و سوال سمج چرا ولمون نمیکنه. چرا باید این کار رو بکنم؟ چرا باید هر روز برم سر کار؟ چرا اینجوریه؟ چرا؟ و در نهایت چرا اصلا باید زنده باشم؟ و اینجاست که جملات درخشان ابتدایی اسطوره سیزیف خلق میشن. کامو مینویسه تنها یک پرسش فلسفی به راستی جدی وجود دارد و آن خودکشی است. تصمیم در این باره که زندگی ارزش زیستن دارد یا نه بسته به پاسخی است که به این پرسش بنیادین فلسفی داده می شود. مابقی مسائل در درجه دوم اهمیت قرار دارند. ابتدا باید به این پرسش پاسخ گفت. اما کامو میگه معمولاً این حالتها گذراست و آدمها خودکشی نمی کنن و خودکشی امری به شدت نادره. چرا؟ چون ما قبل از اینکه یاد بگیریم فکر کنیم به زندگی کردن عادت کردیم. پس وقتی میپرسیم آیا این زندگی به زحمتش میارزه یا آیا زنده موندن به هر قیمتی مثلا در اردوگاه‌های کار اجباری به زحمتش میارزه، در قالب موارد جوابمون مثبته، چون عملاً راه دیگه‌ای وجود نداره، چون غریزه ما مانع این کار میشه. پس در نتیجه خودکشی راه حل نیست، چون اکثر آدم‌ها از انجام اون ناتوانند. در زندگی چیزی هست که دست کم اجازه چنین کاری رو نمیده. به این معنا زندگی به خودی خود
به هیچ وجه ابسورد یا بی‌معنا نیست، بلکه سرشار از معناست. فقط در تقابل با جهانی بی‌منطق و ظالمانه است که ابسورد زاده میشه. جهانی که به نام عدالت اردوگاه کار اجباری برپا میکنه و به نام آزادی بر سر مردم هیروشیما بمب اتم میندازه، یا حتی ساده‌تر جهانی که میمونه و مایی که میمیریم. کامو برای تحقیق در باب ابسورد اسطوره‌ای بهتر از سیزیف پیدا نمیکنه. سیزیفی که عاشق زندگیه و نمیخواد بمیره، اما به حکم خدایان محکوم میشه تا ابد سنگی رو مدام به بالای کوه ببره و پس از اون که سنگ به بالای کوه میرسه به واسطه وزن خودش دوباره به پایین بغلطه و دوباره سیزیف مجبوره که سنگ رو بالا بیاره. خدایان به این نتیجه رسیده بودن که هیچ عذابی بدتر از انجام کار بیهوده نیست. شکنجه در تکرار بیپایان و بی‌معنی کارهای عادی روزمره نهفته است. خواه بالا بردن تخت سنگ بشه، یا هل دادن ماشین چمنزنی، یا هر روز به اداره رفتن. شکنجه در تکرار رفتاریه که هیچ نتیجه‌ای نداره. اما کامو بهترین ویژگی‌های انسان ابسورد رو، یعنی تحقیر خدایان، نفرت از مرگ و اشتیاق برای زندگی رو در سیزیف پیدا میکنه. در واقع کامو با این سه خصیصه، یعنی نفرت از مرگ، اشتیاق برای زندگی و عصیان بر علیه خدایان که میتونه هم خدای ادیان باشه و هم متافیزیکای ساخته انسان مثل کمونیسم، کاپیتالیسم، فاشیسم و نازیسم، نقشه راه خودش رو مشخص میکنه. به گفته کامو، سیزیف با اینکه محکوم به انجام کاری بیهوده است، اما در پایان شاده. یعنی در لحظه زندگی میکنه و از مسیر لذت میبره، یعنی از پای کوه تا بالای اون. بعضی انتقاد میکنن که زندگی معنادار برای کامو نوعی زندگی دنجوانیه و کامو هر گونه غایتی برای زندگی، حتی زندگی فردی رو رد میکنه و در نتیجه با نیچه که میگفت انسانها باید هنرمند زندگی خود باشن میانه‌ای نداره. اما دنجوان کامو با زمان دشمنی نداره، یعنی دائم منتظر رسیدن به خوشی‌های زندگی نیست، بلکه در حال زندگی میکنه و از لحظه لذت میبره. میخواد گفتگو با دلبری باشه، یا غذا دادن به پرنده‌ای، یا صرفاً زنده بودن. به این معنا تضادی بین اندیشه کامو با جنبه‌های تجویزی فلسفه نیچه وجود نداره. اما این برداشت از کامو ناقصه، یعنی کار کامو محدود به آثار ابسورد نموند. کامو همون موقع که آثار ابسوردش رو تموم کرد به این نتیجه رسیده بود که این آثار قدمی به جلو نیستن، بلکه صرفاً توصیف وضع موجودن، یعنی توصیف انسان مدرنه که سعی کرده با کنار گذاشتن ادیان برای خودش دینهای جدیدی در قالب عقل بسازه تا با توسل به اونها از ابسوردی زندگی فرار کنه. کامو ابسورد رو نقطه شروع میدونه، یعنی میگه اگه میخوایم زندگی معناداری داشته باشیم اول باید ابسورد بودن زندگی رو درک کنیم و بپذیریم و دست از خودفریبی برداریم. با پذیرفتن ابسورد و اینکه خودکشی راه حل نیست، در واقع نفرت از مرگ رو پذیرفتیم که ممکنه به اشتیاق برای زندگی هم برسه. اما تحقیر خدایان یا عصیان بر علیه خدایان قدم بعدی بود که باید برداشته میشد و کامو این قدم بعدی رو در آثار عصیان شروع کرد که اولیش رمان طاعون بود. در طاعون ما با شخصیتی چون دکتر ریو مواجه میشیم، کسی که ابسورد بودن زندگی رو پذیرفته و از ابسورد یاد گرفته که هیچ معنا و امر والایی در جهان وجود نداره و فریب ایدئولوژی ها و متافیزیک ها رو نمیخوره. اما در این حال از هیچ تلاشی برای تخفیف شر در جهان که در رمان مبارزه با طاعونه فروگذار نمیکنه. در واقع کامو در میانه جنگ جهانی دوم که نیهیلیسم جهان را در خود غرق کرده و دیگه هیچ ارزشی در جهان وجود نداره و جان انسانها به هیچ شمرده میشه، شروع به نوشتن درباره عصیان میکنه. چرا؟ چون صرف پذیرفتن این که زندگی ابسورده و باید از حال لذت برد در چنین شرایطی هیچ کمکی به انسان نمیکنه. لذت بردن از زندگی در شرایطی که هر لحظه آزادی انسان و حتی حیات انسان در خطره یک خودفریبی بسیار بزرگه. کامو این رو فهمیده بود و به همین خاطر هم بود که خودش رو اگزیستانسیالیست نمیدونست.
کامو نوک حملش رو به سمت آسمان و به سمت دینهای زمینی چون کمونیست و نازیست گرفت و قهرمانش رو در طاعون به جنگ ظلم و بی‌عدالتی که طاعون به وجود آورده بود فرستاد. طاعون نمادی از ایدئولوژی‌های قرن 20 و مبارزه با طاعون که توسط دکتر ریو روایت میشه در واقع عصیانی علیه این ایدئولوژی‌ها. در نظر کامو فقط عصیانه که میتونه انسان رو از مهلکه نجات داده و به زندگی‌هاشون معنا ببخشه. برای کامو زندگی معنادار مساویه با مبارزه و عصیان، اما نه مبارزه‌ای از جنس مبارزات ایدئولوژیک که سعی دارن در زمین بهشت برپا کنند، بلکه مبارزاتی که سعی دارن آتش جهنم روی زمین رو کمی کمتر کنند. کامو در انتهای رساله عصیانگر با مثال زدن سندیکاهای کارگری منظور خودش را از عصیان اینطور شرح میده. سندیکاهای کارگری در طی یک قرن به نحوی معجزه‌آسا وضع کارگران را بهبود بخشیده و میزان کار را از روزی 16 ساعت به هفته‌ای 40 ساعت کاهش دادند. اما امپراتوری سوسیالیسم بیشتر دستاوردهای نظام سندیکایی را به اسم حمایت از حقوق کارگران از بین برده. دلیل این امر اینه که نظام سندیکایی کار خودش را از مبنای ملموس و واقعی مثل شغل شروع کرد، ولی امپراتوری سوسیالیسم اساس خودش رو بر مکتب گذاشت و واقعیت رو به زور در مکتب گنجوند. به این معنا که بیشتر از اون که از واقعیت سرچشمه بگیره، مبنای سیاسی و عقیدتی داشت. در نتیجه امپراتوری سوسیالیسم نمیتونه از ترور و خشونت خودش رو جدا کنه، چون به زور هم که شده باید واقعیت رو اون طور که میخواد یا اون طور که با ایدئولوژی سازگاره شکل بده. در مقابل عصیان بر واقعیت تکیه میکنه تا در نبردی مداوم به سوی حقیقت رهسپار بشه. عصیان نه تنها شکلی از رمانتیسم نیست، بلکه هوادار رئالیسم حقیقی است و اگر خواهان انقلاب است، انقلاب را برای زندگی میخواهد، نه بر ضد آن. با این تعریف عصیان مساوی است با میانه روی نه تندروی، تندروی که به رها کردن شر درون خودمان در جهان میانجامه. کامو در یکی از درخشانترین جملات کتاب عصیانگر عصیان رو اینطور تعریف میکنه: همه ما تبعیدگاه‌ها، جنایات و ویرانگری‌هایمان را با خود حمل می‌کنیم، اما وظیفه ما این نیست که آنها را در جهان رها کنیم. وظیفه ما پیکار با آنها در درون خیش و در درون دیگران است. همه اینها رو گفتیم، اما عصیان هم تضمین نمیده که برای همیشه شر در جهان از بین خواهد رفت. این ادعا رو ایدئولوژی ها و ادیان دارند. عصیان رستگاری همه رو میخواد و میخواد همه رو نجات بده. منظور از مبارزه با شر درون خیش و دیگران همینه و این کار جز با عشق به دیگری ممکن نیست. عشقی که اجل مهلت نداد تا کامو اون رو در حلقه بعد از عصیان تکمیلش کنه و شاید در این مجموعه میتونست برای اشتیاق به زندگی هم راهی بهمون نشون بده. بسیار ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و کامنت و معرفی به دوستانتون از کانال حمایت کنید و برای اطلاع از انتشار قسمت‌های بعدی حتما کانال رو سابسکرایب